ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین حکایت کردیم که بهرام چوبینه به خاقان چین نامه نوشته برای درشتی خویش با او پوزش خواست. خاقان او را بخشید و به رمز آشتی گنج فراوانش تقدیم کرد. پس آن بهرام به نام پسر شاه ایران خسرو پرویز درم سیکه زد و با بازارگانان به پدرش فرستاد. هرمز خشمی شده فرمود پسرش را هلاک کنند. خسرو فرار نمود و از سپهبد و لشکریان جانبداران زیادی یافت که او را شاه ایران دیدن می‌خواستند. هرمز شاه آیین‌گشسب را با سپاه به جنگ بهرام چوبینه روان کرد، ولی او در راه به دست یک همشهریش که خود از زندان آزادش کرده بود کشته شد. آن مرد سری آیین‌گشسب را نزد بهرام برد و انعام چشمدار بود. بهرام گفت که آیین‌گشسب برای آشتی دادن من و شاه آمده بود و اکنون که سرش از تن جدا کرده ای خود هم سزاوار مرگی. او را به دار کشید و گروهی را از سپاه آیین‌گشسب که نزدش آمده بود به لشکر خویش پذیرفت. در این هنگام گستهم و بیندوی دو تن از سپاهیان ایران مردم را ضد هرمز شوراندند و خودش را کور و گنجش را غارت کردند. امروز خواندن داستان پادشاهی خسرو پرویز را آغاز می نماییم و اندر عنعنه ذکر بزرگی شاهنامه و بیزوالی کارنامه حکیم طوسی از شاعر نامور تاجیکستان گلرخسار صفی خواهش میکنیم که شعر شنیدنی خویش را برایمان بخوانند. و اینک داستان پادشاهی خسرو پرویز. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، صباحت قاسم، نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف و کمینه. شاهنامه شاهنامه سخن است، سخنی بیمرگی. شاهنامه روح است، وطنی بیمرگی. شاهنامه وطن است، وطنی بیمرگی. آره آره شاهنامه وطن است، وطنی که از من و تو نتوانند به شمشیر و به تزویر ربودن. شاهنامه خرد است،
خیردی که به جهان آموزد هنری از اجل جهل نمردن. شاهنامه ادب است، ادبی که از ثمر سبز درختش جاودان بهره بگیریم. شاهنامه نفس است، نفسی که از من و تو گر بربایند بمیریم بمیریم بمیریم. پادشاهی خسرو پرویز 38 سال بود. آغاز داستان. چو گستهم و بیندوی بازرگوش است، برافگند مرد سبک باد و اسب. که در شب به نزدیک خسرو شود، از ایران به آگاهی نو شود. فرستاده آمد بر شاه نو، گذشته شبی تیره از ماه نو. ز آشوب بغداد گفت آنچه دید، جوان شد چو برگ گل شنبلید. چنین گفت کان کو ز راه خرد، به تیزی و بیدانشی بگذرد. نترسد ز کردار چرخ بلند، شود زندگانیش ناسودمند. در این بد که گفتی خوش آید مرا، خور و خواب در آتش آید مرا. ولیکن پدر چون به خون یافت دست، در ایران نکردم سرای نشست. همو را کنون چون یکی بنده ام، سخن هرچی گوید نیوشنده ام. همان در زمان داغدل با سپاه، به کردار آتش بیامد ز راه. بترسید کز وی رسد پیشتر، جهانگیر بهرام یازنده سر. سپاهی بود از برده و اردبیل، همی رفت با نامور خیل خیل. از ارمنیه نیز چند سپاه، همی تاخت چون باد با او براه. چو آمد به بغداد از او آگهی، که آمد خریدار تخت مهی. همه شهر از آگاهی آرام یافت، جهانجوی از آرامشان کام یافت. پذیره شدندش بزرگان شهر، کسی را که از مهتری بود بهر. ز ره سوی ایوان شاه آمدند، ابر شاه بر داستانها زدند. ز هر گونه گفتند و خسرو شنید، به دل رای آن مهتران برگزید. نهادند بر پیشگه تخت عاج، نهادند هم طوق و پرمایه تاج. که فرسوده بودند بسیار شاه، بدیده بسی شاه بر پیشگاه. به شهر اندرون رفت خسرو به درد، به نزد پدر رفت با باد سرد. چه گویم از این گنبدی تیزگرد، که هرگز نیاساید از کار کرد. یکی را همی تاج شاهی دهد، یکی را به دریا به ماهی دهد. یکی را برهنه سر و پا و سوفت، نه آرام خواب و نه جای نهفت. یکی را دهد توشه شهد و شیر، بپوشد به دیبا و خز و حریر. سرانجام هر دو به خاک اندرند، به تارک به دام هلاک اندرند. اگر خود نزادی خردمند مرد، نبودی ورا روز ننگ و نبرد.
ندیدی جهان از بونه به بودی، اگر که بودی مرد اگر مه بودی. کنون رنج در کار خسرو بریم، به خواننده آگاهی نو بریم. بر تخت نشستن خسرو و پوزش پدر خواستن او. چو خسرو نشست از بر تخت زر، برفتند هر کس که بودش هنر. گرانمایگان را همه خواندند، بر آن تاج نو گوهر افشاندند. به موبد چنین گفت کاین تاج و تخت، نیابد مگر مردم نیکبخت. مبادا مرا پیشه جز راستی، که بیدادی آرد همی کاستی. ابا هر کسی رای ما بر بهیست، ز بیداد کردن سری ما تهیست. ز یزدان پذیرفتم این تخت نو، همی روشن و مایور بخت نو. شما نیز دلها به فرمان نهید، به هر کار با ما سه پیمان نهید. از آزردن مردم پارسا، و دیگر کشیدن سر از پادشاه. سوم دور بودن ز چیزی کسان، که دردش بود سوی آن کس رسان. که در گاه و بیگه کسی را بسوخت، و بیمایه چیزی دلش برفروخت. کنون دست از این شست باید همی، رهی راستی جوست باید همی. دیگر هرچی با مردمی برخورد، مر آن را پذیرنده باشد خرد. نباشد مرا با کسی داوری، اگر تاج من جوست ار انگشتری. که را گوهری تن بود با نژاد، نگوید سخن با کسی جز بداد. نباشد شما را جز از ایمنی، نیازم و کردار آهرمنی. هر آن کس که بشنید گفتار شاه، همی آفرین خواند بر تاج و گاه. برفتند شادان از این تخت اوی، بسی آفرین رفت بر بخت او. سپهبد فرود آمد از تخت شاد، همه شب ز هرمز همی کرد یاد. آمدن خسرو پیش پدر و پوزش خواستن. چو پنهان شد آن چادر آبنوس، به گوش آمد از دور بانگی خروس. جهانگیر شد تا به نزد پدر، نهانش پر از درد و خسته جگر. چو دیدش بنالید و بردش نماز، همی بود پیشش زمان دراز. بدو گفت که شاه نابختیار، ز نوشین روان در جهان یادگار. تو دانی که گر بودم پشت تو، به سوزن نخستی کس انگشت تو. نگر تا چه فرمای اکنون مرا،
غم آمد تو را دل پر از خون مرا. گریدون که فرمان دهی بر درت، یکی بنده ام پاسبانی سرت. نجویم کلاه و نخواهم سپاه، ببرم سری خویش در پیش شاه. بدو گفت هرمزد که کم خرد، همین روز سختی ز من بگذرد. نه آن کس که این کرد ماند دراز، به ما بگذرد هرچه رنج است و آز. مرا نزد تو آرزو بود سه چیز، بر این برفزونی نخواهیم نیز. یکی آن که شبگیر هر بامداد، کنی گوش ما را به آواز شاد. و دیگر سوار ز گردن کشان، که از رزم دیری ندارد نشان. بری من فرستی که از کارزار، سخن گوید و کرده باشد شکار. همان نیز داننده مردی کهن، که از پادشاهان گزارد سخن. نبشته یکی دفتر آرد مرا، بدان درد و سختی سر آرد مرا. سوم آرزو آن که خالی تواند، پرستنده و ناهمالی تواند. نبینند از این پس جهان را به چشم، بر ایشان برانی بر این سوگ خشم. بدو گفت خسرو که ای شهریار، مباد آن که بر چشم تو سوگوار نباشد. وگرچه بود بدنهان، که بدخواه تو دور باد از جهان. ولیکن نگه کن بر روشن روان، که بهرام چوبی نشد پهلوان. سپاه است با او فزون از شمار، سواران و گردان خنجرگزار. اگر ما به گستهم یازیم دست، به گیتی نیابیم جایی نشست. مدان تو ز گستهم کین ایزدیست، ز گفتار و کردار نابخردیست. دیگر آن که باشد دبیری کهن، که بر شاه خواند گذشته سخن. سواری که پرورده باشد بر رزم، بداند همان نیز آیین بزم. از این هر زمان نو فرستم یکی، تو با درد پژمان مباشندکی. دل تو بدین درد خرسند باد، همان با خرد صبر و پیوند باد. اگر داد خود یابم از روزگار، ز گستهم و بندوی ناسازگار. بخواهم همه کینه خویشتن، به خردی سگانش دهم بی کفن. تو خوش باش ای پور نوشین روان، که جاوید بادا روانت جوان. بگفتین و گریان بیامد ز پیش، نکرد آشکارا به کس راز خویش. پسر مهربانتر بود از شهریار، بر این داستان زد یکی هوشیار. جوانی زبان چرب و شیرین سخن، نه از پیری نستوه گشته کهن. هنرمند و هم مردمی بی هنر، به فرجام هم خاک دارد بسر. ولیکن ز آموختن چاره نیست، که گوید که دانا و نادان یکیست. به دانش بود نیک فرجام تو، به مینو دهد چرخ آرام تو. چنان چون تنت را خورش دستگیر، ز دانش روان را بود ناگزیر.
آگاه شدن بهرام چوبینه از کور شدن هرمز و لشکر کشیدن به جنگ خسرو پرویز. چو بشنید بهرام کز روزگار، چی آمد بران نامور شهریار، نهادند بر چشم روشنش داغ، بمرد این چراغی دو نرگس به باغ. پسر برنشست از بری تخت اوی، به پای اندر آمد سری بخت اوی. از آن ماند بهرام یل در شگفت، بپژمرد و اندیشه اندر گرفت. بفرمود تا کوس بیرون برند، درفشی بزرگی به هامون برند. بنه برنهاد و سپه برنشست، به پیکار خسرو میان را ببست. سپاه به کرداری کوهی روان، همی رفت گستاخ تا نهروان. چو آگاه شد خسرو از کار اوی، غمی گشت از آن تیز بازار اوی. فرستاد بیدار کارآگهان، که تا باز جویند کاری جهان. به کارآگهان گفت راز از نخست، ز لشکر همی کرد باید درست. که با او یکی اند لشکر به جنگ، کزو گردد این کار ما با درنگ. دیگر آن که بهرام در قلبگاه، بود پیشتر یا میانی سپاه. چگونه نشیند به هنگامی بار، برفتن کند هیچ رای شکار. برفتند کارآگهان از درش، نبود آگه از کار او لشکرش. برفتند و دیدند و باز آمدند، نهانی بری او فراز آمدند. که لشکر به هر کار با او یکیست، اگر نامداری است اگر کودکی است. هر آنگه که لشکر براند به راه، بود یک زمان در میان سپاه. زمانی شود بر سوی میمنه، گهی بر چپ و گاه سوی بنه. همه مردمی خویش دارد براز، به بیگانگانش نیاید نیاز. به کردار شاهان نشیند به بار، ابا یوز در دشت جوید شکار. یکی دوربین مردی جویای کار، نباشد چونو نامدار و سوار. جز از رسم شاهان نراند همی، همه دفتری دین نخواند همی. چونین گفت خسرو به دستور خویش، که کاری دراز است ما را به پیش. چو بهرام بر دشمن اسپ افکند، به دریا دلی اژدها بشکند. دیگر آن که آیین شاهنشهان، بیاموخت از شهریاری جهان. سبون کش کلیله است گوی وزیر، چونو رایزن کس ندارد دبیر. وزان پس به بیندوی و گستهم گفت، که ما با غم و رنج گشتیم جفت. چو گردوی و شاپور چون اندیان، سپهداری ارمینیه رادمان. نشستند با شاه ایران براز، بزرگان فرزانه و رزم ساز. چونین گفت خسرو بدان مهتران، که ای سرفرازان و جنگاوران. هر آن مغز کو را خرد روشن است،
زدانیش بگردی تنش جوشن است. کسان را نبرد مگر تیغ مرگ، شود موم از آن زخم پولادی ترگ. کنون من به سال از شما کیهترم، برای جوانی جهان نسپرم. بگویید تا چاره کار چیست، بر این خستگی ها بیازار کیست؟ بدو گفت موبد کنوشه بدی، تهی مغز را فر و توشه بدی. چو پیدا شد این رازی گردنده دهر، خرد را ببخشید بر 4 بحر. چونیم از او بهره پادشاست، که فر و خرد پادشاه را سزاست. دیگر بهره مردمی پارسا، سی دیگر پرستنده پادشاه. چون نزدیک باشد به شاه جهان، خرد خویشتن زو ندارد نهان. کنون از خرد پاره ماند خورد، که دانا ورا بهر دهقان شمرد. خرد نیست با مردمی ناسپاس، نه آن را که او نیست یزدان شناس. اگر بشنود شهریار این سخن، که گفته است بیدار مردی کهن. به چشمی دل اندر سخن بنگرد، از او برخورد چون به دل بگذرد. بدو گفت شاه این سخن گر به زر نویسم، جز این نیست آیین و فر. سخن گفتنی موبدان گوهر است، مرا در دل اندیشه دیگر است. که چون این دو لشکر برابر شود، سری نیزه ها بر دو پیکر شود. نباشد مرا ننگ کز قلبگاه، برانم شوم پیش روی سپاه. بخوانم به آواز بهرام را، سپهدار خودکام بدنام را. یکی زاشتی روی بنمایمش، نوازمش بسیار و بستایمش. اگر خود پذیرد سخن به بود، که چون او به درگاه بر که بود. وگر جنگ جوید منم جنگ جوی، سپه را بروی اندر آریم روی. بزرگان برو آفرین خواندند، ورا شهریاری زمین خواندند. همه کاردانان بران داستان، که او گفت گشتند هم داستان. همی گفت هر کس که ای شهریار، زی تو دور بادا بدی روزگار. تو را باد پیروزی و فرهی، بزرگی و دیهیم و شاهنشهی. چونین گفت خسرو که این باد و بس، شکست و جدایی مبیناد کس. سپه را ز بغداد بیرون کشید، سرا پرده نو به هامون کشید. دو لشکر چو تنگ اندر آمد ز راه، از آن سو سپه بد از این سوی شاه. چو شمع جهان شد به خم اندرون، بیفشاند زلفی شب تیرگون. طلایه بیامد ز هر دو سپاه، که دارد ز بدخواه لشکر نگاه. چو از خنجری روز بگریخت شب، همی تاخت ترسان دل و خشک لب. تبیره برآمد ز هر دو سرای،
بدان رزم خورشید بود رهنمای. به گستهم و بیندوی فرمود شاه، که تا برنهادند از آهن کلاه. چنین با بزرگانی روشن روان، همی راند تا چشمه نهروان. طلایه به بهرام شد ناگزیر، که آمد سپه بر دو پرتاب تیر. چو بشنید بهرام لشکر براند، جهان دیدگان را بری خویش خواند. نشست از بری ابلقی مشکدوم، جهنده سرافراز رویینه سوم. سلیحش یکی هندوی تیغ بود، که در زخم چون آتشی میغ بود. چو برقی درخشان همی راند اسب، به دستی چپش ریمنی زد گشسب. چو همدان گشسب و یلان سینه نیز، برفتند پرکین و دل پرستیز. سی ترکی دلاور ز خاقانیان، بران کین بهرام بسته میان. پذیرفته هر سه که چون روی شاه، ببینیم دور از میان سپاه. اگر کشته گر بسته او را برد، بیاریم تازان بری لشکرت. ز یک روی خسرو دیگر پهلوان، میان اندرون نهروانی روان. نظاره بران از دو رویه سپاه، که تا پهلوان چون رود پیش شاه. رسیدن خسرو پرویز با بهرام چوبینه به همدیگر. رسیدند بهرام و خسرو به هم، کشاده یک روی و دیگر دیژم. نشسته جهاندار بر خنگ عاج، ز زر و ز یاقوت بر سرش تاج. ز دیبای زربفت چینی قبای، چو گردوی پیش اندرون رهنمای. چو بیندوی و گستهم بر دست شاه، چو خراد برزین زرین کلاه. همه غرقه در آهن و سیم و زر، ز یاقوت پیدا نه زرین کمر. چو بهرام روی شهنشاه دید، شد از خشم رنگ و رخش ناپدید. وزان پس چنین گفت با سرکشان، که این روز پیزاده بدنشان. ز پستی و کندی به مردی رسید، توانگر شد و گردگه برکشید. پدید آمدش مشک بر گرد عاج، فریدون شه گشت با گرز و تاج. بیاموخت آیین شاهنشهان، بزودی سرآید بر او بر جهان. سپه را به آیین نوشین روان، همه راند این شاه تیر روان. ببینید لشکرش را سر به سر، که تا کیست زیشان یکی نامور. سواران نبینم همه رزم جوی، که با من بر اوی اندر آرند روی. ببیند کنون کار مردان مرد، تکی اسپ و شمشیر و گردی نبرد. همان زخم کوپال و باران تیر، خروش یلان و ده و دار و گیر. ندارد برآوردگه پیل پای، چو من با سپاه اندر آیم ز جای.
از آواز ما کوه ریزان شود، هزبر دلاور گریزان شود. به خنجر به دریا برافسون کنم، بیابان سراسر پر از خون کنم. بگفت و برانگیخت ابلق ز جای، تو گفتی شدان باره پران همای. یکی تنگ آوردگاه گرفت، بدو مانده بود لشکر اندر شگفت. ز آوردگه شد سوی نهروان، همه بود بر پیش فرخ جوان. تن چند با او ز ایرانیان، همه بسته بر جنگ خسرو میان. چنین گفت خسرو که ای سرکشان، ز بهرام چوبین کی دارد نشان؟ بدو گفت گردو که شهریار، نگه کن بدان گرد ابلق سوار. قبایش سپید و حمایل سیاه، همه راند ابلق میان سپاه. جهاندار چون دید بهرام را، بدانستش آغاز و فرجام را. بدو گفت آن دودرنگی دراز، نشسته بران ابلق سرفراز. چنین گفت گردوی آره همان، نبرده است هرگز به نیکی گمان. بدو گفت آن به تنی کوژ پشت، بپرسی سخن پاسخ آرد درشت. همان خوک بینی و خوابیده چشم، دل آگنده دارد تو گویی به خشم. بدیده ببینی مرو را بد است، که او در جهان دشمنی ایزد است. نبینم همه در سرش کهتری، نیاید کسی را به فرمان بری. وزان پس به بیندوی و گستهم گفت، که بگشایم این داستان از نهفت. که گر خر نیاید به نزدیکی بار، تو باری گران سوی پشتی خرا. چو بفریخت چوبینه را نرده، کجا بیند و راه کیهان خیده. هر آن دل که از آز شد دردمند، نیایدش پندی بزرگان پسند. جز از جنگ چوبینه را رای نیست، به دلشان درون داد را جای نیست. چو در جنگ رفتی به سر شد سخن، نگه کرد باید ز سر تا به بن. کی داند که در جنگ پیروز کیست، از آن و از این لشکر افروز کیست. بدین گونه آراسته لشکر، چو بهرام پرخاشجو مهتر. دژآگاه مرد چو دیوی ستور، سپاه به کردار خرنده گور. گر ایدون که باشد هم داستان، نباشد مرا ننگ از این داستان. به پرسش یکی پیش دستی کنم، از آن به که در جنگ سستی کنم. اگر زو براندازه یابم سخن، نواین بدیهاش گردد کهن. ز گیتی یکی گوشه او را دهم، سپاس بدادن برو برنهم. همه آشتی گردد این جنگ ما، بدین رزمگه کردن آهنگ ما. مرا زاشتی سودمندی بود، خرد بیگمان بیگزندی بود. چو بازارگانی کند پادشاه، از او شاد گردد دلی پارسا. بدو گفت گستهم که شهریار، انوشه بزی تا بود روزگار. همه گوهر افشانی اندر سخن، تو داناتری هرچی خواهی بکن. تو پردادی و خصم بیدادگر، تو پرمغز و او را پر از باد سر.
شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.